Welcome to my channel. بنیتا، سلام بچه، اومدم با یه ویدیوی جدید. اومدم با دایره یه حیوانای خوشگل بکشم. به دوستاتون منو معرفی کنید تا من ناراحت نشم و براتون فیلمای جالب نشون بدم. با من همراه باشید. اینجا به انگلیسی میشه چک. این حرف قشنگ ما به انگلیسی میشه اسم. این حرف قشنگ ما به انگلیسی میشه bird. با من همراه باشید. لایک و سابسکرایب فراموش نشه که میخوام از 3 تا دیگه حیوان به شما یاد بدم. با من همراه باشید. گربه به انگلیسی میشه cat. جغد به انگلیسی میشه owl. بخیر قشنگ ما به انگلیسی میشه frog. ممنون که با ما